سلام دوستان عزیزم، ازتون دعوت میکنم داستان زیبای عشق در برابر تاج و تخت رو بشنوین و لطفاً با لایک و کامنت و به اشتراک گذاشتن ویدیوها از کانال حمایت کنین. آیلین دختر هنرمندی که از کودکی در دل دره‌های سرسبز زندگی میکرد هیچگاه فکر نمیکرد روزی مسیر زندگیش با مردی از دنیای اشراف گره بخورد. او نقاشی می‌کرد، تصاویری از درختان، از پرندگانی که گاهی روی نرده‌های چوبی خانه‌اش می‌نشستند و از رؤیاهایش می‌کشید. یک روز که به شهر رفته بود تا رنگ‌های تازه‌ای بخرد، نگاهش در میان ازدحام به مردی افتاد که چشمانش مانند دریایی خروشان بودند. مرد کامیار شاهزاده‌ای بود که از قصر گریخته بود تا دنیای واقعی را لمس کند، بی آنکه بدانند سرنوشت طناب‌های نامرئی میانشان تنیده بود. آیلین با لبخندی کوتاه مسیرش را ادامه داد، اما کامیار بی اختیار به دنبال او رفت. در کوچه‌ای باریک که بوی نان تازه میداد به او رسید و با لحنی پرشور گفت: این دستها هنرمندند؟ آیلین که به چنین برخوردی عادت نداشت با کنجکاوی به او نگریست و گفت: بله، من نقاش هستم. و سپس او را به کارگاه کوچک اما روح نوازش دعوت کرد. کامیار هرگز این اندازه آزادی و زندگی را از نزدیک ندیده بود. در قصر همه چیز از پیش تعیین شده بود، حتی احساسات. اما در این خانه کوچک رنگ‌ها خودشان تصمیم می‌گرفتند کجا بنشینند و آیلین کسی بود که به آنها جان می‌داد. روزها گذشتند و کامیار هر روز به بهانه‌ای به خانه آیلین می‌آمد. در ابتدا فقط تماشاگر بود، اما کم کم خودش هم قلممو به دست گرفت. میان خنده‌ها و نگاه‌های دزدیده شده عشقی آرام اما عمیق شکل گرفت. اما هیچ چیز ساده نبود. حقیقت کامیار همچون ابری سنگین بالای سرشان معلق بود، تا اینکه یک روز سربازان قصر او را پیدا کردند. آیلین با حیرت به لباسهای اشرافی که بر تنش پوشاندند نگاه کرد. تو شاهزاده‌ای؟ صدایش لرزید. کامیار خواست چیزی بگوید، اما در میان غوغای نگهبانان صدایش گم شد. آیلین دلشکسته به کارگاهش بازگشت. دیگر رنگ‌ها همان شادابی گذشته را نداشتند. اما یک روز پیکی از قصر آمد و توماری را به دستش سپرد. در آن نوشته شده بود: اگر نقاشی‌هایت بی حد و مرز هستند، چرا عشقمان نباید باشد؟ منتظرم در باغ قصر. کامیار. آن شب آیلین با دلی لرزان اما امیدوار راهی قصر شد. در باغی که با فانوس‌های طلایی روشن شده بود، کامیار ایستاده بود و با دیدن آیلین به او گفت: با من بمان، فارغ از هر دیوار و قصر و سرنوشت از پیش نوشته شده. آیلین لبخندی زد و گفت: پس بیایید با هم سرنوشت را نقاشی کنیم. و در آن شب در میان نجواهای باد ازدواج کردند و عشقشان بی‌مرز شد. اما قصه هنوز تمام نشده بود. صبح روز بعد شایعاتی در قصر پیچید. وزرا از ازدواج شاهزاده با یک نقاش عادی خشمگین بودند. کامیار تصمیم گرفت
که از تاج و تخت دست بکشد، اما پدرش پادشاه او را فراخواند. پسرم، آیا حاضری همه چیز را برای عشق بدهی؟ کامیار پاسخ داد: عشق من بهایی ندارد، اما آزادیم را با هیچ سلطنتی عوض نمی کنم. پادشاه که برق استواری را در چشمانش دید، آهی کشید و گفت: پس اگر این انتخاب توست برو، اما بدان که راه سختی در پیش داری. کامیار و آیلین تصمیم گرفتند سرزمینی دوردست را برای زندگی انتخاب کنند، جایی که عشقشان آزاد باشد. آنها خانه‌ای کوچک در کنار دریا ساختند و زندگی خود را از نو آغاز کردند، با رنگ‌ها، خنده‌ها و آسمانی که بی‌مرز بود، درست مانند عشقشان. روزهای نخست سخت و پر از چالش بود. آنها نه خدمه‌ای داشتند، نه قصری با شکوه، اما عزمشان محکم بود. با هم چوب‌ها را از جنگل بریدند، سنگ‌ها را از کنار دریا جمع کردند و دیوارهای خانه‌شان را با دستان خود ساختند. شبها کنار آتش می‌نشستند، نقشه خانه‌شان را روی شنهای ساحل می‌کشیدند و رویای آیندهشان را در ذهنشان می‌ساختند. هر گوشه از خانهشان نشانی از عشق داشت، پنجره‌هایی رو به دریا برای دیدن آبی بی پایان، دیواری که آیلین با نقاشی‌هایش زنده‌اش کرده بود و باغچه‌ای کوچک که کامیار با دستان خود در آن گل‌های وحشی کاشت. با گذر زمان مردم منطقه که از عشق و استقامت آن دو شنیده بودند برای کمک آمدند. خانه‌شان گرمتر و پر از زندگی شد. آیلین به کودکان نقاشی یاد می‌داد و کامیار با ماهیگیری و ساختن قایق‌های کوچک زندگیشان را می‌چرخاند. یک روز هنگامی که در کنار هم روی ایوان چوبی خانه‌شان نشسته بودند و به دریا خیره شده بودند، کامیار دست آیلین را گرفت و گفت: اینجا در میان رنگ‌ها و موج‌ها سرنوشت واقعیمان را یافتیم. آیلین سرش را به شانه او تکیه داد و لبخند زد و گفت: و این زیباترین نقاشی است که خلق کرده ایم. آنها یاد گرفتند که زندگی مانند یک نقاشی با هر انتخابی که می کنیم رنگ می گیرد. عشق زمانی حقیقی است که محدود به دیوارها و سنتها نباشد، بلکه مانند باد آزاد باشد و مانند دریا عمیق.